کویز آف کینگز یه تیم 15 تایی شد که قرار شد یه استودیو گیم بزنیم. مثلا اون اول چند تا بازی هم با هم دیگه شروع کردیم، همه فیل شد، فقط کویز موند. به شما ربطی نداره. بعد وست میشد 2 سال 3 سال حداقل میمون. من اصلا کار حال نمیدادن دیگه راستش رو بگم. ما باید بیزنس بکنیم اسمی از ایران نباشه. یعنی ما مثلا می‌خوایم یه سمینار ببریم بیرون، میگن نباید حتی تو رزومت هم اسمی از ایران باشه. ببین راحت نیست این قضیه، یعنی تو باید یه سری حساب بذاری اون وسط و سیستم‌های پولشویی و نمیدونم درست کردن اینا رو داره دیگه. من سرمایه‌گذار اگه من باشم رو تو سرمایه‌گذاری نمی‌کنم. حالا بذار یه ذره دیگه ببینیم چی میشه. هزینه کردیم اصلا فیل سفید هر 2 روز پیش 2 سال پیش اومدی تولید کردی، الان می‌خوای پابلیشر بشی. پس فردا من چه کاری می‌خوای بکنی؟ آخه تو نه ببین تو گیم واقعا یه ذره فرق می‌کنه با بیزنس ایدی. هر موقع هم یه چیزی بهش میگیم این گیم با بیزنس آخه یه ذره فرق می‌کنه واقعا. آقا اون موقع هم که من بهت گفتم آخر به حرف من رسیدی، الان به درم من برس. سلام با یه اپیزود دیگه از فاوندر سایت در خدمتتون هستم. من مانوئل آنجانیاس و اینجا مرکز نوآوری ایران زمین. خب در خدمت یه پسر نازنین هستیم، امیرحسین ناطقی عزیز. خوبی امیرحسین؟ چه خبر؟ یکی از دوستای خیلی خوب منه، من خیلی بهش ارادت دارم. با توجه به سنش واقعا رشد خیلی خوب و قابل احترامی داشته و من واقعا همیشه بهت حسودی میشه. چرا دروغ؟ نه فرق. مرسی. یارم که دعوت کردی. مرسی. یه معرفی از خودت بکن. چی به چی کی به کی؟ تو سنم دیگه الان زیاد شد دیگه. آره اون موقع در 70 بودی، الان دیگه چیزی شد. اومدی تو باشگاه ایران. آره. خب من امیرحسین ناطقی هستم، مدیر عامل بنیانگذار کویز آف کینگز و حالا بعد از کویز آف کینگز سری کارهای دیگه هم کردیم که چه کار کردین؟ کنیم. ما کار دیگه ای که الان موازی با کویز داریم مثلا نشر بازیه، یعنی کمک میکنیم به توسعه دهنده‌ها که بتونیم بازیاشون رو بزرگ بکنیم، اسکیل بکنیم. رونو شیر میگیرید. آره. خب اینم به نفع هر دوتون. به نفع هر دوتون دیگه. یه دغدغه‌ای که خیلی وجود داشت این بود که دیولپرها همه عاشق بازیسازی ان، یه مدل‌های خاصی هم بازیسازی دیگه، اونا که دوست دارن فقط آره. بیزینس واسهشون سخته، مارکتینگ سخته. یادم اون موقع که با صحبت می‌کردم میگفتم بازیسازا زیاد بیزنس نمی‌کنن. آره زیاد چون الان خیلی دلی دوست دارن بازی بسازن واقعا. ولی خب این دغدغه خب به هر حال واسه بزرگ شدن بازی نیازه که یکی باشه کمکشون بکنه دیگه. ما تجربه رو داشتیم و حالا اومدیم حالا در مورد صحبت می‌کنیم حتما، ولی تو خودت عقبات چیه؟ چیکار می‌کنی؟ من خودم عقبم تکه، من کامپیوتر امریکایی خوندم، نرم افزار. قبلش هم روباتیک کار می‌کردم تو دبیرستان. اوایل دانشگاه هم باز روباتیک بودم، بعد iOS دیولپر شدم، بعد گیم دیولپر شدم، بعد دوباره iOS دیولپر شدم تو ماشاءالله. بعد برگشت دیگه اومدیم کویز و دیگه iOS دیولپر بودی. نه لید تیم موبایل بودم. بعد چی شد که اومدی کویز آف کینگز؟ کویز آف کینگز. خب ببین ما خب اونجا با یه نفر آشنا شدیم تو همون اسنپ که بک‌گراند ما رو خب میدونست که گیمی و اینها. خودش ایده‌ای داشت از آلمان که یه بازی بود که موقع گرفته بود و گفت اینجا میتونه جواب بده. ما هم خب دنبال این بودیم که یه کاری شروع بکنیم. کیا؟ شما؟ من با فراز شمشیردار و محمد حسین تو اسنپ بودیم، با 3 تا دیگه از بچهای امریکایی که میشناختیم، مثل سال پایینی ما بودن، اونا هم فنی بودن، اونا رو پیدا یعنی میدونستیم اونا هم رو گیم کار میکنن. شدیم یه تیم 6 تایی با خود اون انجل اینوستور در واقع که ایده 7 تا. البته یه ذره داستانش پیچیده‌تره ها. یعنی یه تیم 15 تایی شد که قرار شد یه استودیو گیم بزنیم. مثلا اون اول چند تا بازی هم با هم دیگه شروع کردیم، همه فیل شد، فقط کویز موند. کویز 7 نفر. 7 نفر. بعد الان چی شدن؟ الان هر شدن همه خارجن. تویو حوزه منم و محمد سلیمانی فر که اونم داره ریموت، یعنی جاب ریموت داره با خارج کار میکنه دیگه. یعنی فقط اون ایرانه که اونم داره خارج کار میکنه. نه الان توی کویز آف کینگز نمیشه اینو یکم خلاصه بگیم، کویز بگیم که دیگه کویز بگیم. کویز الان کیا سهام دارن، کیا بردن، چجوریه، کی مونده کی نمونده، چی شد؟ اون از اون هفته اون نفری که انجلی وستو بود که حالا سرش داستان خیلی داشتیم چون بی تجربه بودیم. 2 سالمون تو کارم شروع کردیم. اینم بگو حتما. آره. این دیلی که میبندی با کوفاندرمون خیلی مهمه، این سرمایه‌گذار. این 58% داشت یادت دیگه. آره. ولی الان دیگه نداره، خارجش کردیم. خرید ازش ماشاءالله خارجش کردیم با اون رونیوی که شما داشتید. بله منم میتونستم بخرم. حالا داستانش مفصله ولی بعدا نمیتونم بگم. ولی اونو خارج کردیم، همون 6 تایی من تقریبا. یعنی یه نفر دیگه هم هست که جای یه سهمی از اون که خریده شده، ولی میدونم سرمایه‌گذار نگرفتی. نه بعد سرمایه‌گذار نگرفتیم، ولی فکر کنم اشتباه یعنی که از اشتباهات ما خب اونم بهش صحبت. آره. فا
البته درس زیاد گرفتیم سرمایه‌گذاری گرفتیم ولی خب میدونم ولی هم کوله بار تجربه است بچه 72 ولی کوله بار تجربه است لعنت. مفلس فیمسا. خب آره من خیلی خوشحال شدم یه جا بیام خالی کنم نه واقعا بچه قابل احترامی. خب بگو. از اون بچه‌هایی که بودن همه هستن ولی خب دیگه فقط سهام دارن، یعنی نیستن شرکت دیگه خودتی مدیر عامل، خودتی و داری لذتشو میبری. چجوریه؟ سخت واقعا راستش، یعنی یه ذره احساس می‌کنم که یه جایی آدم استاک میشه دیگه. تنها هم آره نیاز به یه سری چنجا هست واقعا، بعدم زودتر. البته این تغییره خب سال پیش اتفاق افتاد که اون خارج شد، بعدش دوره چنج جدید نیازه که داریم دنبالش میگردیم راستش. یعنی دوباره سرمایه‌گذار یا یه جوری تغییر هیئت مدیره، یه جوری بتونیم خیلی یکی صحبت می‌کنیم در موردش. اول بذار از اول داستان، این که اون سرمایه‌گذار اومد ایده رو آورد، یعنی انجل اومد ایده رو آورد، شما اومدید روش کار کردید، پس ایده از سمت شما نبود ولی اومدی روش کار کردی. چه اتفاقاتی افتاد؟ گفتی که مشکلاتی داشتیم باش، من میدونم ولی میخوام بچه‌ها حتی جایی که میتونی بگی. اون آورد، یعنی قرار بود چیکار بکنه؟ 50 میلیون تومان سرمایه آورد سال 94. ایده رو داشت و قرار بود 94 پولش میشه 500 میلیون ما الان 500 میلیون برای پریسید خوبه. پریسید اون آورد، قرار بود مدیر تیم باشه که بود تا زمانی که بود و ایده خب اوکی بود تا اون موقع. ما خب جوان بودیم دیگه، اینجوری بود اینجوری نبود که بگیم حالا مثلا درصد زیادی باید می‌داشتیم. فکر کنم فیر بود دیل اول 58% داشت ولی بعد 6 ماه رفت از ایران. یعنی اولا دیگه انگار وستینگ چیز تعریف نکرده بودیم که ما وستینگ داشتیم مثلا 3 سال سهمی که داشتیم بعد 3 سال میموندیم، اون ولی وستینگش واسه کسی نمیتونست پاش صحبت میدونی انگار همش واسه اون بود دیگه، نمیتونست دیالوگ کنه. چون قرار داد شما 6 نفر 42% داشت. 42% داشت. خب بعد حقوق هم میگرفتید؟ نه دیگه 3 سال نمیگرفتیم، بعد 3 سال تازه چه بدبختی کشیدید تو. خیلی زیاد. خب خیلی ولی دوست داشتیم، یعنی اون موقع اینجوری بود که جذاب بود. آره دیگه کار جذاب. بازیتون هم گرفته بود و بازیمون آره بازیمون هم داستانی داشت، یعنی داشتیم به لبه پرتگاه بودیم که یهو گرفتیم، یعنی داشتیم یه سری جلسه‌ها بود که خب کیل بکنیم بازی رو دیگه، یعنی میشم پول در نمیاد. یوزر داشتیم مثلا فکر کنم 30000 تا دیلی اکتیو یوزر داشتیم ولی مثلا 5 6 تومن در میاریم تو ماه. بعد اینجوری بود که دیگه این همه آدم اون درصدمون حقوق هم نمیگیریم، هیچ چی نبوده. آره دقیقاً دیگه بحثا این بود که مثلا خاموش کنیم. تا فکر کنم زمستون 94 بود که یه جلسه داشتیم، من صحبت کردم با بچه‌ها، گفتیم که آقا باشین یه بنچمارک کنیم که ببینیم بقیه خارجی‌ها که مثلا سبکمان اصلی کار اصلیشون چی بوده، اونا رو هم بزنیم تا تابستون بزنیم کاری که نشد دیگه تابستون کلیم می‌کنم. و دقیقاً قبل تابستون خرداد شد دیگه. همیشه از این من هر وقت توی سمینار گفتیم تا این سال بشه شد، اگه نشد بی خیال یهو میشه خودش نگاه میگه کجا می‌خوره غلط می‌کنیم. دقیقاً ببین اگریسیو بودنه به نظر خیلی مهمه توی بیزینس که مثلا تارگت اگریسیو بذاری و بری همه چی تو بذاری که یه چیزی بشه. و یکی از چالش‌ها به نظرم من درسایی که من گرفتم این آخرا وقتی بیزنس پخته میشه اینه که این اگریسیو بودنه کم میشه. تو می سمت اینکه یه سازمان درست کنی، نمیدونم همش درگیر فرآیندهای داخل. من توی بازی اصلا یادم من 2 سال امیرحسین ندیدم ولی تو قبلش انقدر درگیر بحث‌های مدیریتی نبود تا می‌خواستم بهش بگم سیخ کنم نکن ولی گوش نمیداد دیگه. ولی خب من خیلی چیزام دیگه، یعنی دوست دارم که تجربه واسه من کویز آفکین راستش تا الان که 30 سالم شده بیشتر از یه موفقیت مثلا چیز بیشتر زمینه تمرین می‌بینم، چون یعنی خیلی چیزا رو توش تست کردم. من خیلی چیزا تست کردم و خب چون اینجوری هم که مثلا بیزنس مدل‌های مختلفو مثلا هی دوست دارم برم مثلا حالا بریم پابلش هم تست کنیم، یه کویز شو یه زمانی زدیم شبیه اسنپ کیو بود اینو تست کنیم. نه اون اسنپ کیو مون نه شما رو گذاشت. مشکلش مشکل بیزنس مدل بود. خود اسنپ خود اچ چی بود؟ چی بود اون اصلیه اصلیه اونم مشکل بیزنس مدل بود. اونم فکر من فکر کنم اون موقع یه سری نکات میگفتم بهت که اینجوری نبود. تو هر هیچ وقت گوش نمیدادم. یکی از جوونا هیچ وقت گوش نمیداد دیگه. این ایگوه خب زیاده دیگه. ولی وقتی میری بالا میبینی که خبری نیست. خب بعد کجا بود؟ بذار در مورد قبلش برگردیم. این که اون بنده خدای 58% چی شد تهش؟ اولی که اشتباهاتی که کرده شماره یکی بود که قرارداد وستینگ برام ندادید، فارغ از اینکه ایده داشت و اینا به شما ربطی نداد، بعد وست میشد 2 سال 3 سال حداقل میموند، یا اگه نمیموند تکلیف روشن میشد. شما میدونستی 6 ماه دیگه تو نمیموندی عضو دیگه، اگه رفتی حداقل سهمت کم بشه ما بگیریم. حالا مثلا 6 ماه موندی بنده 6 ماه بقیه‌شون کم شد. اصلا هیچ کدوم این چیزا نداشت. همه اینجوری بود که آقا
هرچی من میگم و ما همینجوری بودیم که خب ما چون بلد نیستیم و حیفه و اون ایده ای که آقا یه تیکه کوچیک از یک کیک بود بچه‌ها رو من نگه می‌داشتم به مدت زیادی هی مثلا بحث شد بچه‌ها ناراحت می‌شدن من اینجوری بودیم که ببین داریم رشد می‌کنیم مثلا این درصدمون میتونه بشه اینقدر حالا ولی اگه این کارو بکنیم ممکنه تیم هم بریزه نمی‌دونم جمع هم بخوره حالا پس این کیک یه درسته یا نه به هر حال ما هم درست هم غلط این چیکار کنیم الان ببین دو تاشو باید داشته باشیم دیگه ببین از اینکه حرف بزنی هیچ وقت از هم نباید بترسیم یعنی آدم اینجوریه که فکر می‌کنه حرف زدن ممکن تبدیل بشه به جنگ بشه همیشه در حالی که اینجوری نیست دقیقاً اگه کوفاندر نتونه ما صحبت بکنه این کامیونیکیشنی که بین هم دیگه اگه اتفاق نیفته واقعا محکوم به شکست واقعا همینطوره و اینکه بیاد بگیریم من خیلی توی اون مذاکره‌هایی که برنده بودم توش توی مثلا این چیزایی بوده که توش مشورت زیاد کردم یعنی رفتم پرسیدم از آدمای مختلف که این تجربه رو داشتن چیکار کردین چه جوری صحبت کنیم با چه استراتژی بریم جلو بعد شد فیل شدی با نه اوکی شد اونا که موفق بودم توش اینا بود که مشورت زیاد کردم اونایی که کله خربازی داره آره دیگه اون خیلی شانسیه خربازی در میاری یا میشه یا نمیشه خب من به این نتیجه رسیدم که کله خربازی در نیاد خب 58 دیگه چه اشتباهی داشتید روی منده خدا ببین شیرگولی اگریمنت نداشتین درست حسابی اولش از بقیه کمک نگرفت از بقیه کسی که متخصصن کمک نگرفتیم که اینو دیل بکنیم سر تایم‌های مناسب ریدیل نکردیم یعنی حالا باید ریدیل بکنیم یا ریدیلایی که می‌کردیم ریدیل اشتباه بود مثلا 3 سالمون که تموم شد رفتیم گفتیم حالا باید حقوق بگیریم یه حقوق خوبم حالا اون موقع گرفتیم اون زمان ولی اشتباه بود فقط حقوق یعنی باید سهامم می‌گرفتم حقوق باید بعد اونجا که حقوق دادیم به اون آدمم گفت ما شما حقوق میگیریم من باید حقوق بگیرم اون $2000 میگرفت نه میگرفت اون موقع حالا $2000 اون موقع شاید مثلا نمیشد اندازه حقوق ما موقع مثلا دلار 7 تومن بود اصلا اندازه حقوق مثلا من میشد مثلا من 15 تومن حقوق گرفتم این سال من $2000 میگرفت مثلا دلیل اصلا کاری نمیکرد واسه چی باید حقوق میگرفت ما ولی واسه اینکه حقوق خودمون اوکی بشه گفتم اشکال نداره بس وقتی هست و تو تجربه نداری فکر می‌کنی حالا بخش این حالا اوکی دیگه مثلا من بگم 5 تومن 10 تومن تو 2000 تومن آره من هم اینو تجربه کردم حتی چیزا یا مثلا جلوتر مثلا یه پولی تو حسابش بود آب نبود توش الکی خوردم خب فکرم آبه نه رسیدش ببین یه سری چیزا اینجوری دیگه یعنی همین جوری که بخوای نسیخ بسوزه نکباب نه یا یه چیز استانداردو مثلا بنویسی این اشتباهه خدا یعنی اینکه بیزینس جای بازی نیست که این بسوزه اون بسوزه چیه دیگه بعد بازی رسم جدیه ببین یه قسمت زیادش هم به خاطر دیواره ذهنیه به نظر من یعنی تو میترسی از اینکه دیگه نمیدونیم مثلا چی میتونه بشه تو فرهنگ ما جا افتاده اینکه با هم تعارف داشته باشیم نه تو آره تو هنوزم داریم من میدونم که تو هنوزم این اخلاق بد خیلی دارم کار میکنم آره اینکه ایشون شاید مثلا نگفتن شاید مشکل داشته من رو فیدبک دادن الان مثلا من 8 ساله داریم دیگه این بیزینس رو قبلش هم حالا چیزا یعنی تو بیزینس خودم نبود داشتم کار میکردم تو بیزینس ولی مثلا تازه یه سال من دارم جدی روی این قضیه کار میکنم که فیدبک سریع‌تر بدم میدونی نمیدونم کتاب رادیکال کندر رو صراحت تمایار نمیدونم خوندی یا نه من کتاب نمیخونم یه مدل بیست کیس داره که صراحت تمایار یه مدل داره همدلی ویرانگر یه دونه داره تهاجم گزنده حالا یکی دیگه هم داره بک استابینگ و اینا پشت سر حرف زدن من بیشتر بهترین حالتش صراحت تمایار من بیشتر همدلی ویرانگر میخواد که ناراحت نشه و جمع به اون همدلی رو میگن نه جالب این بدتر از تهاجم گزنده است میدونی حرفتو بزنی رو ناراحت هم میشین بهتر از اینه که تو بخوای این کار بکنی خودخوری کنی و فلان کنی به تاثیر نمیذاره خب حالا چطور شد بعد تاش به این نتیجه رسید که ایشون رو خارج کنید از بیزنس آره. با خودش هم صحبت کردیم ببین اینجوری بود که با اون مدل اصلا نمیتونستیم ادامه بدیم و نه انگیزه‌ای واسه آدما بود نه آدما که خودم بیشتر یعنی من می‌خواستم یعنی اینجوری بودم که یا من میرم یا باید این دیل اتفاق بیفته 6 تا دیگه 5 تا دیگه اوکی 5 تا دیگه هم اوکی بودن خب تاش شد حالا وارد جزئیاتش اگه بشه نشیم فکر نه نمیخوام ولی که چطور والویشن واقعی که بعد نگوشیشن همش نگوشیشن یعنی والویشن خوب نکردی آره والویشن نکردیم اصلا نه نگوشیشن اینجوری که من یا این دیلی که الان هست میشه یا من نیستم اونم مجبور شد اوکی داوس اینا حداقل تو زندگی دیگه فرانک کرد خب پس اینم از این داستان که عملاً شما اون بنده خدا رو از 58% خارجش کردید و الان فکر میکنم اون انگیزه بهتری پیدا انگیزه خیلی بهتره یعنی آره درصدش خیلی بالا بود آره یه بعد ما بیزنس رو واسه خودمون نمیدیدیم یعنی حالا بچه‌ها که رفته بودن دیگه اون که رفته بودن زیاد
اونا هم نمیبینن الان نمی‌بینن. من که بودم اینجوری بودم که خیلی دیل چرا ببین بحث وقتی کوفاندرها زیاد میشن این بحث ارتباطات اینا چجوری هندل میکردید؟ مثلا من میگم مدیر عامل تو بودی درسته؟ چجوری هندل میکردین اونا؟ خیلی هر کدوم از اونها یه پستی داشتن احتمالاً دیگه درسته؟ من خیلی جالب خیلی همدل بودیم واقعا. الان که نگاه میکنم واقعا کار سختی بود فکر کنم. واقعا تعداد زیاد. به من اینجوری بود که 2 تا تیم بودیم دیگه، یعنی ما 6 تا با اون یه نفر خب اصلا نبود ایران و کلا موضعش فرق می‌کرد. من همیشه سعی می‌کردم که این 6 نفر رو اوکی نگه دارم زمانی که حالا بودن. شاید هم اشتباه می‌کردم یه جایی، یعنی یه جایی مطمئنا حرفای اونا درست بود، با یه سری کارا رو متفاوت‌تر انجام میدادیم ولی من یه کامپرومایز می‌کردم. شاید یکی از دلایلی که اونا نیستن همینه. ممکنه. خب البته شاید بعضیشون هم نه برنامه داشتن که واقعا اصلا برن دولت مهاجرت کنن خیلی زود، یعنی تازه مهاجرت نکردن، خیلی وقتی که سهام دارن هنوز سهامشون دارن ولی مهاجرت کردن. خب آره این جوه اینجوری بود که مثلا هر چند وقت یه بار یکی نارضایتی داشت که خیلی طبیعی هم بود، خب سخت بود دیگه. بعد من میشستم حالا صحبت می‌کردم که آقا مثلا اون ویژن رو نشون بدیم، نقطه مثبت، بعد یه مدت اوکی میشد، دوباره 3 ماه بعد اتفاقی میافتاد. داره در حد تجربه و دانش خودم بود موقع دیگه، یعنی غریزی بود، خیلی اینجوری نبود، یعنی اینجوری فقط هر جوری بود می‌خواستم تیمو نگه دارم که کار بکنیم. کار مهم بود و بزرگ کردن مهم. خب کارا رو چجوری پخش می‌کردید بین کوفاندرها؟ یعنی چون خب واقعیتاً مثلا منم کوفاندرم، تو کوفاندر هممون یه اندازه این به هر حال دیگه. چجوری این ارتباط برقرار می‌شد؟ ببین اینجوری بود که ما که همه 6 نفر فنی بودیم، 3 نفر کلاینتی بودن، 3 نفر بک اندی. بعد کاری که میرفت جلو، کارهای بیزنسی که ایجاد میشد، من این ورم داشتم، کار بیزنسی رو دوست داشتم. بعد مثلا صحبت هم می‌کردم با آدم‌ها، اینا بس من اوکی بودم. مثلا مارکتینگ رو ورم داشتم، میرفتم مثلا خودم تو تلگرام مارکتینگ می‌کردم با چنل‌های مختلف. نمیدونم صحبت کردم با مثلا زیر ساخت، مثلا سرور بخریم فلان، صحبت که بعد با اون انجل اینوستور مثلا صحبت‌ها رو من هندل می‌کردم. هی کم کم ورم داشتم کار بیزنس. بعد مثلا یکی از اون بک اندی‌ها مثلا رفتیم بحث زیر ساخت مهم شد دیگه، اون مثلا شد زیر ساختی تر، یکی بک اندی تر بود. اون مثلا بچه‌ها کلاینت رو داشتن هندل می‌کردن. بازاریابی اینا نشد کسی، همون موندم تو اون. آره اونا هیچ بازاریابی، اونا بیشتر فنی موندن اکثرشون دیگه. نیروهای بازاریابی و نیروهای دیگر کم کم اضافه کردیم. مثلا رضا عباسی رو مثلا بعد 1 سال و نیم میشناسید، اضافه کردیم. بعد مارکتینگ بود. اینجوری بود که آقا مثلا بیا مارکتینگ بکنی، مثلا مارکتینگ نمی‌دونستیم چی. من داشتم چنل تلگرامو تست می‌کردم، هی مثلا یوزر می‌گرفتم، میگفتم بعد تو بکن. بعد حالا بیا راهی دیگه هم پیدا کن. من مثلا وقت سرم شلوغه، مثلا هم باید کد بزنم، همین کارو کنم، هم فلان کارو بکنم، حالا بیا تو بکن. بیا مثلا گرافیست هم بیار، چنل‌های دیگه هم تست بکن، ببین دیگه چه داریم تو مارکتینگ کنیم. آقا دانش کل توی بیزنس ها خودتی؟ یعنی دانای کل تویی؟ دانای کل چی تعریف می‌کنی آخه؟ از تو بهتر از تو بی سایت تو شرکت فکر نکنم. نمیدونم دارم تربیت میشن. یعنی الان البته کویز اف کینگز منیجینگ دایرکتور داره که من دیگه مثلا رو اپریشن و کار کویز تقریبا کار نمی‌کنم. تو اون آژانس رو چیز من بیشتر سمت پابلیشر و کلیت کمپانی، همین سایت دیلا و با صحبت با اینوستور و کلا کارا اینجوری دارم میکنم و پابلیک. بعد مثلا میگیم یه هولدینگی هستی، 2 تا بیزنس شده دیگه. 2 تا بیزنس، یه پابلیشر که کویز هم حالا خودش داره میشه 2 تا، کویز خارج، کویز ایران و کویز خارج. خارج راه انداخت، عربی و انگلیسیشو دیولپ کردیم، کار میکنیم روش دیگه. سنتر داریم میگیریم، تازه شروع که یه ماه مثلا لانچ شده. چه مبارک. مرسی. ما تو تیر ما اینو ضبط کردیم ان شاءالله که تیر 1400 تیر 1403 امیدوارم که گرفته باشه ان شاءالله که اتفاق خوبی افته. شما زحمت کشیدی 8 سال تو این بازار هستی، خیلی زحمت کشیدی، شاید اتفاق خوب برشه. میدونم تو دنیا بین‌الملل خیلی سخت کار کردن به عنوان ایرانی، احتمالاً با یه اسم دیگه رفتین. نه با اسم دیگه اتفاق نیست. کویز آف کینگز اینجوریه که دانلودش میکنن بر اساس تایم زون عوض میشه، یعنی مثلا تو ایران باشه فارسیه. خب مشکلی باهاش ندارن کشور، اتفاقا مشکلش کم میشه دیگه، چون یه محصول بین‌المللی میشه. نه رگولاتور کسی که اکانتش هم اکانت ترکیه دیگه، یعنی نه بحث رگولاتور، بحث تحریم، بحث خب اصلا یه اپ ایرانی نیست دیگه، میره به سمت یه اپ ایرانی نباشه. یه اپ چند زبانه است. میگم اپ دانلود میکنی مثلا تو کشور ایران عربیه، خارج باشی انگلیسی، ایران باشی فارسی. آره ولی خب شما الان هدکوارترت اینجا. خب بحث الان تو ترکیه پابلش کردیم دیگه، شرکت ترکیه دارید الان شخصیه ولی شرکت اون ترکیه کارشو میکنیم دیگه. از جای به بعد دیگه اسمی از ایران نیست. آره دیگه متاسف همین الان هم نیست. ترکیه تبریک میگم آقایان عزیز که این وضعیت بر ما ساخت. تنها راه همینه دیگه. آره تنها راه ما بعد بیزنس بکنیم اسمی از ایران نباشه. یعنی ما مثلا می‌خوایم یه سمینار ببریم بیرون،
میگن نباید حتی تو رزومت هم اسمی از ایران باشه. ببین چالش‌های ایرانی بودن که خیلی زیاده. ببین الان سر بخوام صحبت کنم کلی حرفه، فقط چاشو بگم. الان فیلتر گوگل پلی پدر ما رو در آورده. از اون اپ استور تو می‌خوای اپ استور حرف هست یه دونه بعد تو رو بیارم. اصلا اینجوری فکر کنم هفت رو حتی هم الان حرف هم باید حال میکنم حرف میزنم که واقعا حالی میشه. دقیقاً آره، به خاطر چون نه واقعا تو زحمت کشیدی کلی هم چون از صفر شروع کردی. من میدونم از صفر شروع کردی، از دانشجو شروع کردی و پولی نداشتی به هر حال، فقط به جزی که اون بنده خدا پول داد و اینا عزیزم و جذب سرمایه حالا نکرد. نه که متاسفانه ببین اوایلش خوب بود ولی فکر کنم ما 3-4 سال پیش از سرمایه. خب این چیه داستانی تامین مالی اولی که به من بگو که چرا نکرد، چرا میگی چرا بهتره که میکردم و چجوری باید میفهمیدم که اصلا تامین مالی بکنم یا نه؟ آره درست. ببین تامین مالیه من چیزایی که توش یاد گرفتم من که هنوز نکردم ولی دنبالش زیاد رفتم و زیاد خوندم و زیاد فکر کردم بهش. خیلی مهمه. تو یه جایی واقعا تامین مالی اشتباه ممکنه بکنی که بعد خراب کنه کارتو، یه جا ممکن تامین مالی بخوای بکنی و نکنی. ببین کجا باید تامین مالی کرد به نظرم واسه اینکه میخوای بیزنس رو بزرگ کنی. خب و حالا تو بازی ما اینجوری بودیم که اگه بشه همیشه تمرکز داشتیم رو کویز آف کینگز و این واسمون اوکی بود، ولی به نظر من باید زودتر لاین‌های دیگه بیزنسی تو کویز توی شرکتمون راه مینداختیم و واسه ایجاد اون لاین‌ها حتما باید جذب سرمایه می‌کردیم. ما کاری که کردیم اونجایی که من خواستم اکسپاند کنم بیزنسمو، بیزنس لاین‌های دیگه مثل پابلیش و مثل تولیدم یه مدتی ما داشتیم که فیل کرد. اینا رو شروع کنیم دوره پول خود تولیدی که من گفتم نکن. بله خب ببین البته تولید شاید بعداً دوباره بخوام بکنم خب، ولی این زمان اشتباه، یعنی اون زمان نباید می‌کردم. ولی اصلا مشکلش این بود که باید جذب سرمایه می‌کردیم اون کارشو، یعنی یه بیزنس پلن می‌داشت. دقیقاً اصلا یه بحث جداست. تو می‌خواستی پول از کویز بریزی تو این. دقیقاً یعنی در کویز سرویس شد. کویز سرویس شد همین دیگه. خب ببین یعنی دو تا پوینت، یکی این که باید اسکیل بکنی بیزنس تو، مخصوصا تو حوزه بازی حالا یا هر جایی که دامیننس ایجاد میشه. دقیقاً مارکت رو گرفتم، حالا باید بیزنس لاین جدید اضافه یه یوزر پول ایجاد مثلا یه یوزر پول ایجاد از یوزر پول برای بیزنس دیگه استفاده. حالا یه جا هست یه مارکتی هستش که تو خیلی بزرگه، تو مثلا ورتیکالی خیلی جا داری بزرگ بشی، خب اینجا اشتباهه، تو هم سرمایه‌گذاری می‌کنی اینو، ولی تو مارکت ایران اونقدر بزرگ نیست دیگه. مثلا تو مارکت گرفتی دیگه مثلا رشد 2 برابری خیلی سخته. بعد تو اگه واسه واسه رشد 20% 30% داری هی تلاش الکی می‌کنی. الکی واسه رشد 2 برابری نیاز داری بیزنس دیگه بیاری بالا. خب حالا اینجاییه که باید بری یه بیزنس پلن درست داشته باشی. یه جذب سرمایه‌گذار درست پیدا بکنید، جذب سرمایه بکنید. حالا پیدا میشه واقعا اینا. به نظرم میشه گشت خب و میشه پیدا کرد. من خودم هم جذب سرمایه سر اشتباهی داشتم. یه سری سرمایه‌گذارم خب خیلی داغونن دیگه، یعنی اصلا نمیشه باشون دین کرد. اشتباهی خودم بخوام 3 سال پیش پس اینجوری بود داستان که برای تولید به جایی که بوت استرپ از خود کویز میریختی اینجا، بعد میرفت جذب سرمایه می‌کرد. دو تا بیزنس لاین همزمان با پول خود کویز می‌کنه، نمیشد دیگه اینجوری دیگه. این یک بعد یکشو استارت می‌زدم و با سرمایه جذب سرمایه یکی از اشتباهات. و با یه بیزنس پلن درست، یعنی بدونم که چیکار می‌خوام چجوری می‌خوام بعد پوله که میاد، این خیلی من اینو می‌بینم که پول که میاد دوباره واسه اون لخته میشه، میگه حالا پول که هست خیلی چیزا رو اپتیمایز نمی‌کنی، حواس یا دست در میره. خب ببین البته این داستان هست وقتی تو می‌خوای میگن پول بیاد که تو پولو با پول سرعت می‌خری دیگه، یعنی بریزی اشتباهاتت رو جبران می‌کنی، یعنی مثلا پول می‌سوزونی اشتباهات جبران میشه. من مثلا باید یه بالانسی باشه بین این دو تا، یعنی نه اینکه خیلی بری همینجوری پولو بریزی حالا بگید اشکال نداره اگه اشتباه کردیم من ویست هم داشتیم اشکال نداره چون پول هست، نه اینکه حالا دیگه خیلی ابسسیو بشه رو اپتیمایز کردن، مثلا حالا این پرفورمنس مثلا از 80% باید بشه 90%. آره یه بالانسی باید پیدا بشه، ولی نه باید دیگه ول کنی مثلا پرفورمنس 30% 40% داشته باشی یا همینجوری پول دیگه جایی بسوزه که منطقی نداره. اینکه این دقت روش باشه خیلی مهمه. رو بعضی از سرمایه این چیزاییه که حالا میزنه خودم بیشتر هستا. خب الان ولی بحث از اینجاست که شما الان میخواید برید تامین سرمایه بکنید، درسته؟ اما که آقا هر کسی نیاز جذاب براشون یه بیزنس ترنوول عجیب مالی دارن در نظر بگیرید، خیلی جذاب بیزنسش، ولی به صورت کلی الان در حال حاضر من سرمایه‌گذار اگه من باشم رو تو سرمایه‌گذاری نمی‌کنم. چرا؟ چون تکلیفت با خود توش نیست. چرا؟ پول منم می‌خوای هدر بدی. چرا تکلیف من نیست؟ تکلیفت روشن نیست دیگه. چرا؟ تو 2 روز پیش دو سال پیش اومدی تولید کردی، الان می‌خوای پابلیشر بشی، پس فردا من چه کاری می‌خوای بکنی؟ آقا تو گیم بزنین سایت می‌خوای پول منم هدر بدی.
نه ببین تو گیم واقعا یه ذره فرق میکنه با بیزنس های دیگه. هر موقع هم یه چیزی بهش میگیم این گیم با بیزنس واقعا یه ذره فرق میکنه واقعا. خب آقا اون موقع هم که من بهت گفتم آخر به حرف من رسیدی، الان به درد من برس. ببین سرمایه‌گذارا اصلا تو گیم دنبال استودیو ان، دنبال یه بازی نیستن. هیچ پس سرمایه‌گذار تو گیم دنبال استودیو یا پابلیشرن. یعنی یا یه استودیو باشه که بتونه چون ریسکشون دقیقاًش بتونه تو سال مثلا چند تا اصلا من چون گیمی نیستم شاید درست باشه. ان شاءالله که 2 سال دیگه نگین اشتباه بوده. امیدوارم. آره خب ولی من نظرم که اصلا استراتژی اصلی باید بازیسازی بس خارج باشه. آره دقیقاً استراتژی اصلی باید این باشه. یعنی باید ببین بعد نکته مهم این هستش که این اون سرمایه‌گذارم بفهمه اینو باهات همراه باشه. ما سرمایه‌گذار بوده ببین من اومدم براش پرزنت کردم به سمینار بین‌المللی، میگه خب اوکی برای ایران چه برنامه‌ای داری؟ میگم بابا این برای این میخوام پول بگیرم. میگه نه من روی این چون اینو جواب پس داده میخوام اینو بگیرم. ببین یه سری سرمایه‌گذار میدونی دلیلشون بیشتر شاید دردسرای انتقال پول و نمیدونم حالا حقوقیش و اینا رو نمیتونن بپذیرن. مثلا یه سری نمیدونم واقعا ولی باید کدوم انتیتی ما پول بریزیم، چجوری قرارداد ببندیم، چجوری پول اونو بیاریم ایران، همه این دردسرا دارن دیگه. آره اینو میتونی جواب بدی براش ریسکاشو؟ ببین راحت نیست این قضیه، یعنی تو باید یه سری حساب بذاری اون وسط و سیستم‌های پولشویی و نمیدونم درست کردن اینا رو داره دیگه. هر سرمایه‌گذاری راضی نمیشه. یه سری سرمایه‌گذار خودشون میتونن این کارو اتفاقا بکنن. اونا میشه اون اسمارت مانی. آره اون میشه درست چیزی که میتونه بده واسه خارجی خوبه. بعد دنبال این باش دیگه. دقیقاً. آره بسیار عالی. توی سرمایه‌گذاری چیزی نمونده بهمون بگی که جنب سرمایه‌گذاری شده؟ من اشتباهی که خودم کردم اصلی تریناش این بوده که آماده نبودم. قبل رفتم سرمایه‌گذاری استارت زدم، یعنی گفتم خب آقا ما سرمایه میخوام. بعد پیشتکم آماده نبوده، والیویشن هم دیتاش آماده نبود. فکر کردی همین برند کویز میتونه جواب بده. رفتی صحبت کردی، بعد رفتی حالا هی کش پیدا کرده این مذاکره، بعد 3 ماه میگذره یارو اصلا همه شل میشن، کنسل میشه. دیگه مهمترین درسی گرفتم آقا میخوای بری صحبت کنی آماده باش. بعد تازه برنامه 5 سال 10 سالت بعد برنامه‌مو داشتم مثلا میدونستم برنامه چیه، ولی یه پیچ درست یه پیچ باید پیش کامل داریم. یعنی فینانشال پلنه مثلا خب فینانشال پلن داشتی الان دارم واقعا نداشتم اون رفتم مثلا می‌خواست به قیافش رو بگی برندش پول نه اینجوری بود که حالا اگه اوکی داد میرم آماده میکنم ولی فکر می‌کنی مثلا کار یه هفته است. نه بابا تا بیای مدل مالی خوب برای اون فینانشال پلن در بیاری، این که مثلا رشد KPI چی باشه، اصلا اون موتور رشد تو پیدا بکنی، رو پولو کجا بریزی، اینا این خیلی مهمه. همین دیگه چکش کنی میپرسه ازت آقا پولو کجا بریزم که پول من رو چیکار کنی. آقا بگین اینا اصلا خب ولی دقیقاً مدل شدن مهمه. مدل بریزی حالا ما اول چقدر خرج می‌کنه، دقیق ما دوم چقدر خرج می‌کنه. این که حالا بخوام این بیزنس رو بزنم انقدر پول می‌خواد اینجوری اون شاید انجل پیدا کنی ولی فقط تو مغز توئه، ویسی پیدا نمی‌کنه. انجل شاید پیداش ولی من دنبال انجل نیستی، انجل نیستی، دنبال ویسی. آقا دمت گرم، فعلا این قسمت داشته باشیم یه استراحتی بکنیم. واقعا امیرحسین فکر کنم شما که دارید می‌بینید فکر کنید گپ 2 تا رفیقو دارید نگاه می‌کنید، چون فکر نمی‌کنم زیاد مصاحبه‌ای باشه. فکر کنم یکی از مصاحبه‌های جذاب این اپیزود این فصل باشه. این مفاهیم دارن لذت می‌برم چون واقعا داریم با هم رو صحبت می‌کنیم. و همین که امیرحسین هم قبول می‌کنه. همین خیلی خوب باشه. دمتون گرم، خیلی خوشحال شدم. امیدوارم که فعلا قسمت اول به دردتون خورده باشه. بریم و برگردیم. میخوام اسپانسر این اپیزود رو بهتون معرفی بکنم، مرکز نوآوری ایران زمین که زیر نظر بانک ایران زمین فعالیت میکنه. از سال 98 کارش رو شروع کرده با حمایت از استارتاپ‌های حوزه فینتک، بیگ دیتا، هوش مصنوعی، بلاکچین و تجارت الکترونیک. مزیت اصلی مرکز نوآوری ایران زمین اینه که شما میتونید دسترسی خوب داشته باشید به شبکه همکاران بانک ایران زمین که این خودش نکته خیلی مهم میشه. همچنین دسترسی به بانکداری باز ایران زمین که خیلی شما رو کمک میکنه توی تسهیل کاری که میخواید انجام بدید. خدماتی که مرکز نوآوری ایران زمین بهتون میده خدماتی مثل فضای کار اشتراکی، اون حمایت مالی که بهتون انجام میده، مشاوره تخصصی که بهتون میده، منتورای تخصصی و متخصص حوزه خودتون رو در اختیارتون قرار میده، اون شبکه سرمایه‌گذاران و ارتباطی با سرمایه‌گذاران فراهم میشه و اون بحث تیم سازی و شبکه آدم‌های متخصصی که براتون فراهم میکنه نکته های اهمیتی هستش. همچنین از زیرساخت‌ها و بانکداری باز خود ایران زمین هم میتونید استفاده کنید برای توسعه بیزنستون. پس اگر دوست داشتید برای اطلاعات بیشتر وارد این سایتشون بشید و دنبالشون کنید. مرسی. با امیرحسین هستیم در ادامه
صحبتامون، البته گپ خودمونیمون فکر کنم. عرضم حضور شما در مورد چالش‌های نیروی انسانی الان چند نفری؟ 50 نفر. خدا رو شکر. یه نفر شد که رو 40-50 نفر بسته تیمش. ما هر کی میدونیم 200 نفر، 300 نفر، 1200 نفر، 600 80 نفر بودیم، یه تعدیل کردیم تو کرونتون پارسال عید سال پیش. امسال نه، عید سال پیش. پس رفتی به 6 ماه دوم نداشت. نه به این رفت نداشت. اون موقع هم اولین باری بود که حقوقا رو 40-45% زیاد اونجا چیز کردی. چرا مجبور شدی یا کلا مجبور شدیم ولی خوبم شد به نظر توفیق اجباری. سخت بود، خیلی تجربه جالب و سختی هم. جالب که یعنی تلخ، خیلی پر از درس و سخت بود، ولی خب به نظر یک چیزی که یاد گرفتم. شاید باور نشه هر چی کم میکنه هیچ فرقی نمیکنه. عجیبه. یعنی داستان عجیبه واقعا. نمیدونم چه. ببین چون ما اکثرا تو اسکیل کردن خیلی کمتر حساب شده تو چیز میکنی با سرعت بیشتر رو میاد. داره بعدش این الکه درست انجام نمیشه. این باعث میشه که چیز بشه دیگه، یعنی هم پرفورمنس بیاد پایین. تو توی بازی یادمه که خیلی درگیر مسائل داخلی نیروی انسانی شدی و نمیدونم بحثای نگهداشت نیروی انسانی و بحثای پرایندها و بحث اوکیار و بحث الا ماشاءالله و فلان. چی شد اینجوری شد؟ الان چه جوری اوضاع؟ کی به کیه؟ ببین خیلی تو یه نیازی احساس می‌کنی، یعنی ولی نیاز ممکن اشتباه باشه. خب یعنی فکر می‌کنی که نیاز داری که الان بزرگ شدی پس باید ساختار داشته باشی. همین نیازا رو خودت ایجاد کردی، یعنی الکی خودت بزرگ کردی. حالا که بزرگ شدی نیاز به ساختار داری که بتونی مدیرش بکنی. حالا می درگیر ساختار. 99400 همین مشکل داشتم. اون موقعی که تو داشتی انجام میده بهت گفتم این وضعیت خرابه، من توی سمینار این اتفاقو داشتم، بهت گفتم این کارو نکنی، ولی همون موقع‌ها بود که من داشتم تو از این داشتم کوچیک‌تر می‌کردم. خب درست بود یعنی. ببین من میگم خیلی دوست داشتم همه چی رو یعنی دوست داشتم آقا مثلا من ساختار اسپاتیفای رو تست کردنش رو پیاده کردنش رو تجربه کنم. من این بیشترین انگیزه بود که من میگم آقا ما اسپاتیفای پیاده سازی نمورده نباشه قبل مرگ داد اگه چه تست مثلا میگم زمین بازی بود. شاید یعنی اشتباه بوده، یعنی خیلی کانسیکوئنس فواقب داشته قطعاً، ولی خب درس گرفتیم دیگه. یعنی ناراحت هم نمیشه گفت، هم ناراحت هم خوشحالم. خب بعد چی شد؟ حالا اوکیار رو رو تست کردیم، اسپاتیفای رو تست کردیم. حالا الان هنوز یه ذره هستیم ولی داریم کوچیک‌ترش می‌کنیم. اوکیار رو تست کردیم، اوکیار هم گذاشتیم کنار هم دیگه. اوکیار نداریم. چرا؟ اوکیار خیلی سربارش زیاد بود به نظرم. یعنی تو واسه اوکیار چیدن یه کلمه باید وقت می‌ذاشتی، در حالی که سایز بیزینست نمیخورد به همچین کاری. من نمیگم بد اوکیار، واسه یه سایز بیزینسی و اینا ممکنه اوکی باشه، ولی اینکه هر چیزی رو میگم فهمیدم که باید یاد بگیری هر چیزی رو. چون ما خیلی همین مدل این که نگاه می‌کنی استارتاپ ها یه چیزایی هم ترند میشه، همیشه دوست داری مثلا بهترین حالتش رو داشته. اسنپ چیکار می‌کنه؟ من اسنپ مثلا چیکار می‌کنه؟ گوگل چیکار می‌کنه؟ اسپاتیفای چیکار می‌کنه؟ خب اون یه مدلی پیدا کرده واسه خودش کار می‌کنه، بیزینس خودش. این خیلی نکته مهمه. مارکت سایز خود اصلا مارکت سایز هم مهمه. یعنی تو داری تو چه مارکت سایز داری کار می‌کنی که می‌خوای مدل اسپاتیفای مثلا پیش‌سازی بکنی؟ اسپاتیفای داره توی مارکت بزرگ کار می‌کنه. این کارم اگه می‌کنه، اگه مثلا هزینه واسش داره، به آورده‌های بعدش میارزه، چون واسه مارکت خیلی بزرگ تارگت کرده. ولی من مثلا مارکت کل بازار موبایل ایران مثلا 3000 میلیارد مثلا در سال، حالا من مثلا 2% دارم مثلا دارم میگم. تشکر میشه که مثلا من بخوام بیام 1000 تا مثلا ساختار رو نمیدونم میدونی این چیزا واسه میفهمم. من خیلی به تا این اینو تجربهش کردم میگم. یکی از چیزایی که یاد گرفتم واقعا که خیلی جالبه اینه که من نمیدونم یادته یا نه، تا تقریبا 2 سال پیش واقعا عاشق یعنی همه چیزو دوست داشتم اسکیل کنیم. واسه معنی که بزرگتر بشم، درآمدش کنم. ولی اینو یاد گرفتم که همه چی نمیشه اسکیل کرد. حالا چه بیزینسی هستی، این بیزینس قراره چجوری کار بکنه، این بیزینس باید اسکیل بشه که کار بکنه، یا این بیزینس باید اتفاقا جمع جور بشه و شسته رفته پول در بیاره مثلا، یا این بیزینس مثلا باید با یه بیزینس مدل دیگه اصلا کار بکنه. پس همه قرار نیست بزرگ بشن، اسکیل کنن یا مثلا آی پی او بشن فلان. به خیلی پارامتر رفت داره. آقا مارکت سایزت چقدره، نمیدونم تو چه حوزه‌ای داری کار می‌کنی، این پارامترهای مهم تو اون حوزه چی هست، اصلا آدمات کیان، واقعا چه آدمای اصلی داری، اصلا نالجت چقدره، چقدر تجربه داری، چقدر سواد داری. اینا خیلی مهمه. خب الان یه حسی به من داره میگه، چون رفیقمی داره بهت میگم، حسی ده همه رو فراری دادی خودت موندی. با گند اخلاقی چجوری داد؟ من باز کار نکردم تا ولی احساس می‌کنم گند اخلاقی
گندخل نمیدونم، باید واقعا خودشون من به نظر نیستم، من نمیگن گندخل، ولی فراری دارشون یا نه؟ ببین الان که فکر می‌کنم ممکنه ناخواسته، اگه بخوام صادقانه بگم. الان اگه برمیگشتی چه کاری اشتباهی رو نمی‌کردی تو فراری زدن؟ ببین آخه اکثرا رفتن، یعنی واقعا می‌خواستن برن واقعا. تو یه سری کیس‌ها هم لازم اشتغال نکردم تو فراری دادن. نمیخوام واسه چیزی بعد فراری میدادی یعنی جای من بوده جای اونا. خوبه شفافه. خب ولی راحت سون. خب ببین یه چیزی که من داشتم اینه که همه قد بودنه و اینا رو خب من داشتم که مثلا هم قد بودن هم ایگوه و نمیپذیرفتم که اینا رو دارن، ولی فیدبکش رو میگرفت. تنها نکته منفی اینه دارم روش کار میکنم که بپذیر. خب بعد گوش بدم یا یه سری چیزا رو، یعنی از زاویه دیدای دیگه ببینم. این من یه چیزی رو که فکر می‌کنم مثلا خیلی منطقیه دیگه ولش نمی‌کنم، یعنی دهن همه رو سرویس ممکنه بکنم. مثلا این حرف منطقیه، تو حرف منطقی داری بزن، در حالی که ممکن اصلا یه موضوع ابعاد دیگه داشته باشه. مثلا تو همین مصاحبه میگه که نه این برای بازی اینجوری نیست. ولی این تنها جمله که بلدی نه، اون بیزینس من بازیه. اونو بیا بازش کنیم صحبت کنیم، من یاد میگیرم از میگم. ولی نه ولی اوکی، اگه سرمایه‌گذار میگی که مثلا تو این حوزه استودیو میپسندی یا پابلیشر، تو رفتی جوی. خیلی رفتم. خب رفتی پس درسته. وقتی اینا من قبولش میکنم. من ولی تو حوزه مثلا نمیگم. درست. ولی خب ببین با سرمایه نمیخوام برگردم به اون، ولی با سرمایه‌گذاره اگه دقیقاً تکلیف نفهمه تو تکلیفت با خود روشن نیست یا روشنه، خب فرق می‌کنه اینا تو با هم دیگه. حرف درسته 100%. ولی این ایمان رو به اون بدی، برنامه‌ات رو باید به یارو برسونی. چقدر ایمان داری به این کاملا درسته. دقیقاً این ذات سرمایه‌گذار حالا بازی و چیز نداره. من خودم اتفاقا یکی چیزایی که یه چیزی که توش احساس می‌کنم خوبم، یه ذره خودم تعریف کنم، اینه که کیسایی که سرمایه‌گذاری باید روشون کرد و به نظرم درست تشخیص میدن. خب ولی نکردم اشتباه بود. یکی از کیس‌ها خود این سمینار بود اگه یادت باشه. آره یه زمان بازا الان در خدمت شما. الان دیگه فکر کنم نتونم، ولی اون موقع که میتونستیم اگه چند تا کیس اینجوری بوده که بعدن خیلی پشیمون، ولی فهمیدم که باید سرمایه‌گذاری کنم. حالا چرا نکردمش مفصله. آره ولی اینشو احساس کنم که میتونم و دقیقاً توش اون کاراکتر کوفاندر خیلی مهمه. جناب این باید کوفاندر متریال باشه دیگه آدم. آره خیلی فرق. ما توی سمینار ببین واقعیتش اینه که ما کلا توی 2 تا راست سرمایه 1 میلیارد و 100 اینو جای نگفتم، الان دارم به شما میگم 2 تا راست 1 میلیارد و 100 گرفتیم سال 98 و سال 99 با این 1 میلیارد و 100 اولیش اگه یاد باشه 300 تومن 330 تومن گرفتیم. من میتونستم که بکنم از خود کویز بیام نکردم. بعدی رو 800 تومن گرفتیم که میشه 1 میلیارد و 100 دیگه نگرفتیم. خب الان رشد بهت حالا تو چیز گفتم، ولی رشد قشنگ تو 2 ماه 3 برابر تازه زمانی که ما تایم زیاد گذاشت، چون هی من درگیر این بودم ارمنستان اینا 3-4 ماه اخیر چیز، از زمانی که برگشتم اردیبهشت قشنگ روش تایم تمرکز کوفاندر نشون میداد. تمرکز وقتی میکنه خیلی مهمه. من اصلا 6 ماه 7 ماه واقعا داشتم افسرده میشدم، یعنی اینقدر تحت فشار بودم. فقط دیگه گفته خیلی عجیب و غریب. حالا برای بچه‌ها تعریف نکردم ولی کلا اتفاقات عجیب و غریب 3-4 تا از جاهای مختلف تو داری مهاجرت می‌کنی. مهاجرت 1-2 ماه اول 3 ماه اول 1 ماه اول کلی هنوز عوض بشه. خب در سر نه نذاش دیگه. حالا به هر حال شاید قسمت نه تصمیم گرفتیم برگردیم، ولی نکته که وجود داره اینه که واقعا سرمایه‌گذار روی فاندرها سرمایه‌گذاری می‌کنه، روی شخص تو سرمایه‌گذاری می‌کنه. احساس کنه که تو ذهنت هی در میپره نمیاد. اینو حواست باشه توی سرمایه‌گذاری نه اون نفهمه اینو، یعنی نه که داری درست کنی خودت درست کنی خودت درست کنی خود. یکی از چیزایی که من فهمیدم دقیقاً به این مقدار ربط داره یاد گرفتمش اینه که یه جاهایی تو تلاش می‌کنی که یه چیزی بشه، خب یعنی تلاش می‌کنی نشون یه سری چیزا رو بچینی که یکی رو راضی کنی که این اتفاق بده، ولی درستش بهترین حالت ایدئالش اینه که واقعاً انقدر خوب باشی که خودش اصلا حرف میزنه. دقیقاً تو خودت در سرمایه‌گذاری میاد دنبال خیلی من اینقدر بیزنس درست کار میکنه، اینقدر همه چی سر جاشه که تو نمیخواد تلاش کنی که خودتو اثبات کنی، فکرتو جمع کنی. ما یه اپیزود داریم در مورد چالش‌های جذب سرمایه، در مورد سوال اینجا کارتشو میذارم براتون. اونجا صحبت شد اینکه گفتیم آقا برای جذب سرمایه ما باید مدل ذهنی سرمایه‌گذار بفهمیم، بر اساسش خودمون رو اداپت بکنیم. به این نشستیم نه اشتباهه، ما خودمون بعد خودمون باشیم. دقیقاً
تو قرار نیست برای اون کار بکنی. انقدر خوب باشی که دیگه اصلا دغدغت، یعنی تمرکزت رو به جای اینکه بذاری دغدغت رو بذاری به جای اینکه خودت رو یه جوری بکنی که خوب جلوه کنی، تمرکز بذار روی اینکه انقدر خوب باشی که خودش بشه. دقیقاً این نکته خیلی مهمه، اینکه خودتون اشتباه چیز نکنید، سعی نکنید با متر معیار یه نفر دیگه سازگار کنید، آخر خودتون نباشید و این خیلی بعداً به مشکل برمیخورید بعضی از همین. خب الان در حوزه این که الان خودتی و خودتو کسی دیگه هم نمیتونه رو حرفت حرف بزنه و این داستانا، خوشحالی الان؟ ببین فکر کنم الان چه چیزی رو برای خودت ایجاد کردی؟ نه اتفاقا احساس می‌کنم یکی از ضعف‌های ما اینه که اون وایس‌های متنوعی که قبلا بوده کمتر شد. البته که من یه سری آدم‌ها رو بهش ولی گفتی که می‌خوای مثلا یه تغییراتی بدی، احتمالاً از تو برد یه نفر از بیرون بیاری یا مهمون بیاری، چی بهش میگم بهش، یه چیزی یک اصطلاحی داره، نه حالا یه سهامدار بیرونی بیاری و یه مثلا پولی یا یه خارجی. فکر کنم خیلی بهتره. ببین یه سری تغییراتی که تو شرکت دادم، یه سری آدمای اصلی که بودن رو بهشون حساب دادم، سهام دادم. مثلا الان کویز یه منیجینگ دایرکتور داره، من خودم دیگه میشم متمرکز نیستم، حمید هست، سی اف مون مثلا یه حسابی داره و مثلا این سه نفر حداقل بازی هستی هستن که صحبت میکنن، ولی باز کم، یعنی من اصلا میگم تو بیزینسی کم داری الان؟ نه به نظر من فنی من کم، فنی کم دارم. کسی که واقعا فنی الان، چون ببین اون زمانی که من فنی کار میکردم الان 8 سال ازش گذشته، بقیه چی نمیدونن. و یه آدم فنی خوب، آخه تو بیزینس تو فنی نشیدی الان به نظر من. ببین بیزنس اصلا بزرگترین چالش به نظر من فنی. خب آخه تو میگی من پابلیشر میخوای رو مارکتینگ میگم اونور که نه. خب تو حالا اونجا اینجا تکلیف سمت بیزنس یکی رو کم دارم که به پول وصل باشه، یعنی کارش جذب سرمایه و ارتباطات خوب و اینجوری کم دارم. آره خب این فهم داره این برای کردم تو کویز فنی کردم. این منطقیه. خب تو دوران کرونا همه دورکار شدن و بحث این شکل. الان وضعیت چطوره؟ الان دورکاری؟ ما الان هنوز دورکاریم، ولی به نظر متاسفانه یه تایه وقت خیلی میگفتم خوشبختانه و یه سری صحبت‌ها دارم با مثلا پادکست‌های دیگه و اینا که خیلی خوبه دورکاری، ولی الان واقعا احساس می‌کنم که نه. واقعا تو پرفورمنس تاثیر داره. از بقیه هم میشنوم، واقعا هم ایرانی هم خارجی که وقتی تغییر کردن واقعا هم پرفورمنسشون هم فروششون مثلا رشد کرد و الان دارم لمس می‌کنم. من اصلا کار حال نمیده دیگه، راستشو بگم راست میگم آدما نیستن، خیلی حال دادنش کم شده. یعنی من الان تشنه اینم که میشستیم دور هم دیگه مثلا تخته یه چیزی رو یه مسئله حل می‌کردیم، یه چیز صحبت می‌کردیم، تون یه چیزی رو حل می‌کردیم. الان حالا بریم یه جلسه بذاریم، حالا تو این گروه چت بکنیم، اصلا اون احساس می‌کنم میمیره. خب و الان اصلا خیلی کم رنگه. حالا بجز کلی مشکل دیگه که حالا تو پرفورمنس آدم‌ها رو مانیتور کردنشون سخت میشه، نمیدونم ولی که راه هست، فقط به خاطر حس خودت می‌خوای. راه هست ولی ببین راه هست، ولی واقعا حقیقتش رو بخوام میگم تو عمل احساس می‌کنم که واقعا فرق. آره حالا برای الان بس فرکسر نگاه می‌کنید دنیا تقریبا داره رسیده به این قضیه که دیگه حالا دورکاری کامل هیبرید میکنن، خیلی هم دارن واقعا به حضوری کامل دور فکر میکنن و برمیگردن. این مزایا داره ها، تو آدم راحت‌تر میتونی جذب کنی، مثلا اگه لایف استایلای اینجوری که آدم‌ها دوست دارن جاهای مختلف بگردن و اینا میتونن بهتر کار بکنن، مثلا بیزنس رو بچرخونن، این مزیت‌ها رو داره. ولی واقعا صادقانه بخوام بگم به نظر من از پرفورمنس خود اون بیزنسه فرق می‌کنه واقعا اگه حضوری باشه. من چالش دارم سر حضوری کردن، چون یه سری آدم‌ها دورکاری اومدن بعد اینا اوکی نیستن با حضوری شدن. اصلا یه سری تهران نیستن دقیقاً. چون الان بیشتر بچه‌ها تهران نیستن اصلا. دیگه ما ریموت شدیم، الان ریموتیم. واقعا سخت. من بعضی موقع خوب از صبح تا شب خونم دیگه، بعد خیلی سخته. خب با بچتی خوبه میگذره، ولی به هر حال بعد دیگه بعضی اوقات واقعا خستگیش هم داره دیگه، تمرکزت به هم نخوره، نمیدونم. اصلا محیط به نظرم خیلی تاثیر داره، یعنی خارج شدن از محیط. مثلا تو اتاق، من تو اتاقم میشینم احساس می‌کنم که زمانایی باید واقعا اتاق خارج شم و اینو تا وقتی این کارو هی نکنی نمی‌فهمی که چقدر فرق می‌کنه. هم فکر می‌کنی وقتی تو اتاقی فکر می‌کنی اوکی همه چی، ولی وقتی خارج میشی می‌فهمی که فرق می‌کنه. ولی خب اون بحث چالش جذب متخصص خواهی داشت دیگه، این هم هست حضوری. ببین چالش جذب متخصص که الان بزرگترین چالشه به نظرم استارتاپ است. خب یعنی واقعا ما هم نریم سمت این میریم که کلا پرورش و جونیور از اول با اونا خود نگهداشتشون سخته دیگه، ولی خب به نظرم راه دیگه هم نیست. یعنی تو مثلا یکی دو تا متخصص تاپ داشته باشی، بقیه رو بری سمت جونیور و کارآموز و مثلا دیگه نهایتا مدیوم، اینجوری به نظر. حالا واسه ما اینجوری کار میکنه، حالا بیزنس بزرگتر احتمالاً یه جور دیگه نیاز داره. اوکی. برای تبلیغات فروش چیکار میکنیم؟ برای تبلیغات ببین تبلیغات کانالای سو ما تبلیغات اصلی تبلیغاتمون پرفورمنس مارکتینگ دیگه الان، یعنی زیاد دیجیتال یعنی برندینگ و اورننس و اینا نیست.
بیشتر رو پرفورمنس مارکتینگ متمرکزیم، از ظرفیت‌های مثلا خود اد نتورک‌ها، یک دانه تپسل، کافه بازار، خود استورا، سرچ ادزشون، اینا بیشتر استفاده می‌کنیم. ASO حالا تا حدی الان که دیگه گوگل پلی نیست ولی خیلی کمتر شده. موقع که بود خیلی گوگل ادز رو داریم واسه یه سری بازیام گوگل ادز هنوزم جواب میده. موقعی که فیلتر نبود که فوق‌العاده بود، از همه بهتر بود گوگل ادز. ولی الان برای کجا؟ برای گوگل اپ دیگه، گوگل پلی. گوگل پلی. گوگل پلی واقعا چرا فیلتر کردیم؟ چرا فیلتر می‌کنیم؟ ببین اصلا اون که رو ساعت گیم تاثیر خیلی بد عجیب داره، چون ببین اتفاقی که میفته ما یوزر ارزان‌تر می‌گرفتیم با کیفیت بیشتر، یعنی KPI بهتر و درصدی هم به هیچ استوری نمیدادیم. الان یوزر گرونتر داریم میگیریم، 30% هم باید به استور بدیم، کیفیت یوزر هم کمتره. یعنی ببین چقدر داره فرق می‌کنه. من 4000 تا یوزر داشتم گوگل پلی می‌گرفتم روزی با همه این ویژگی‌ها، الان 4000 تا شده 3000 تا مثلا با یه کیفیت کمتر، یه درصدی هم باید بدیم و با یه پول بیشتر. اصلا این عوض کرده بازی رو. این بحث فیلتر شدن گوگل پلی و نمیدونم بحثایی که رگولاتور تصمیم میگیره یا در نظام تصمیم گرفته میشه اینها، تا حالا چه ضربه بهت زده؟ تو این 8 سال چه چالشای این شکلی داشتی؟ ببین اینا که خیلی جدی بوده، یعنی ما از کار کردن تو ایران واقعا بسیار سخت شده. یعنی خیلی جرأت میخواد به نظرم، واقعا میخواد ادامه بده تو ایران کار کردن. چون ببین تو حالا گوگل پلی که تعریف کردم چه جوری داره ضربه میزنه. اونور iOS مثلا اپ استور به خاطر تحریما یه مشکلی داره، اینور به خاطر فیلتر بود. اونور iOS سر تحریم کلی دردسر داره، سر اینکه بخوای یه دونه اپ iOS رو بخوای ریلیز کنی چه ساده، یعنی آدما واقعا واسه ما این مسئله بزرگه تو ایران مثلا iOS رو هندل کردن. بحث اینترنت خب دیگه همه میدونن دیگه، خیلی به نظر در صحبت شد. ببین بحث اصلی رو منابع انسانی، یه چیزی که من بهش رسیدم واقعا مهمترین چیز به نظر من انگیزه است. خب یعنی اگه نیروی انسانی با انگیزه داشته باشی، همه اون پرفورمنس و همه مشکلات دورکاری هم میتونی حل بکنی، خیلی کارا رو میتونی هندل بکنی. ولی انگیزه یه قسمت زیادیش به خاطر جامعه نیست. خب و تو کاری نمیتونیم دیگه، هیچ امیدی به آینده کسی نداره دیگه. ببین تو مثلا اصلا چقدر حقوق بدی؟ مثلا 100 میلیون تومان حقوق بدی به یه برنامه‌نویس دیگه، 100 میلیون خیلی زیاده دیگه. یکی میره $3000 یه کار ریموت میگیره. الان هستن دوستای ما خیلی راحت هم زندگی $3000 دیگه اصلا این 100 میلیون هم انگیزه نیست واسش. یعنی ما که اصلا یه نمیتونیم بدیم که. خب فکر کن حالا تو اصلا بگی، یعنی تو بیا من اگه شرکتم به یه نقطه رسید مثلا به تو 100 میلیون با این فکر کن میخوای انگیزه بدی. حالا نمیگم انگیزه فقط پوله ها، ولی به هر حال مهمه واسه آدم‌ها دیگه. حالا $3000 میگیره، تو خونه‌ش هم هست نشسته. یعنی ببین من واقعا به این رسیدم که انگیزه ها فقط باید از طریق یادگیری ما شرکتی مثل ما ایجاد بکنیم، یعنی فضای رشد یادگیری و موقت. یعنی من اینم که یاد گرفتم، یعنی آدما از یه حدی بیشتر نباید تو شرکتای مثل ما بمونن، چون انگیزهشون میاد پایین و دیگه به درد نمیخورن، در ما نمیخورن، در جای دیگه ممکنه بخورن. باید جابجا کنی، چون دیگه چیزی واسه ارائه نداره مگر اینکه بیزنست واقعا انقدر رشد بکنه که بتونی کیپ اپ کنی با این که حالا ممکنه پیش نیاد دیگه. متوجه شدم. یعنی چون حالا اونم خیالش هست $3000 بگیره، حالا تازه اونم کم میدن. $5000 هم هست. آره کم دارم میدونم. $3000 مثلا هر روزم داره به ریالش زیادتر میشه دیگه. 3000 میگیره اینجا لذت. حالا مشکل اقتصادی، مشکل اجتماعی کلی داریم که انگیزه ها رو میگه. اصلا اون مدتی که اون اتفاق افتاد ما 3 ماه واقعا تا 2 ماه واقعا میتونم هیچ کار نکردیم. آدم‌ها نمیتونستی کار بکنی. هر کاری هم می‌کردی یه اتفاقی میافتاد. حالا اینکه مارکتینگ اون همه تعطیل شده بود که یه ور، ولی اصلا آدم‌ها حوصله کار کردن نداشت. خود ما هم همین. چجوری این بحران چجوری رد کرد؟ ببین راستش بخوام صادقانه اینجا بگم، تو گیم‌ها از اون ور که مثلا یه ترافیکی افتاد، خب یه سری ترافیک به استور ایرانی هم زیاد بیشتر شد و ضربه مالی ما نخوردیم خیلی، ولی مدل اینجوری بود که حقوق داشتیم میدادیم ولی خروجی نداشت. عملا این اتفاق میفت دیگه، کارش هم نمیتونیم بکنیم دیگه. یعنی ما 2 ماه گذاشتیم انگار 2 ماه بعد حقوق بدیم و کاری نکنیم. یعنی واقعا اینجوری بود. آره اینجوری بود تقریبا. حالا 10% مثلا خروجی، نمیگم 0 ولی 10%. واسه اینکه آدما انقدر دپرس و داغون بودن. یعنی پوینت همین بودش که این موتیویشنی که به نظر مهمترین عامل در حالا بحث نیروی انسانیه. ببین یه بحث هست میگه دو تا چیز داره واسه اینکه یه چیزی کاربردی، یه نیروی انسانی میتونه کاری انجام بده. یکی بحث انگیزه است، یکی بحث اسکیله. خب اینو چجوری میتونی بفهمی؟ میگه اگه تو مثلا یه سری انگیزه نداره، تو تفنگ بذاری کله یارو بگه این کارو نتونی بکنی میکشمت. بس به اندازه انگیزه دیگه انگیزهش بیشتر نمیتونه بشه. این کارا اگه تونست بکنه پس این تواناییشو داره، انگیزهشو نداره قبلش نمی‌کرد. مثلا میگه آقا بعد یکی تو فهمی بذاره رو کلهش، مثلا رو کله من بگه آقا گیتار بزن، خب من نمیتونم گیتار بزنم میکشن. ولی یکی دیگه مثلا میگه آقا مثلا این 100 متر رو تو مثلا 20 ثانیه بود و به جای 20 ثانیه بود یارو میدوه شکوفا، اون انگیزهشو داره.
و یه واسه چه اسکیلو میتونیم هندل بکنیم تو حدی، البته که بازم به نظر عقبیم، یعنی به خاطر دوباره اونم به خاطر اینکه سخت دسترسی به یوتیوب سخته، واقعا مسخره است. آدمو میگه صحبت آدمو سختشون رو برن تو یوتیوب، حالا آدمای معمولی تر به هر حال، ولی اسکیل از اینجاها میاد دیگه، از این یه آدمی با تجربه بیاد نمیدونم به تو یوتیوب مثلا 4 تا ویدیو ببینی یاد بگیری، ولی این سخته. اسکیل حالا میگه باز اینم چالشه، ولی یاد میگیری، ولی انگیزه رو نمیتونیم، خیلیش دست تو نیست، به شرایط اشتباه برمیگره و این خب خراب کرد دیگه، خیلی سختیه کار. خب میخوایم در مورد بحث توسعه بین‌المللی صحبت بکنیم یکم. چه فکرایی براش داری؟ یعنی چه چالشایی به نظر توسعه بین‌المللی داره الان؟ ببین اصلا چالشش که هموناست که بهت گفتم، یه دوست میخوای بدی بعد از هفخانه رستم رد بشی. خب الان فکر کن هفخانه رو رد بشی، مارکت رو نشناختن به نظر مهم‌ترین، چون ما نبودیم تو مارکت، توی مارکت بودیم و میشناسیم، اونور یه هزینه‌ای باید بدیم تا مارکت رو بشناسیم به نظر اضافه تر، این یه چالشه. از اون هزینه‌های مارکتینگ خیلی بالاست، یعنی تو با سی پی آی مثلا $1 و اینا مثلا بخوای یوزر بگیری هر نصب بدی میفته 50000 تومان. نه خب یعنی با خیلی ریال هزینه کنی نمیتونی که، خیلی سخت، خیلی سخت. خب چیکار بکنی؟ سرمایه‌گذار بگیر یا پابلیشر. یعنی آها این دو یعنی پابلیشر بیاد اون هزینه بکنه و خب درصدش هم برمی‌داره، 50% شو برمی‌داره احتمالاً، ولی باز از چی بهتره دیگه، یا اینکه سرمایه‌گذار. چون رشد می‌کنیم بعد میتونید، به نظر من اگه باشم مثلا با پابلیشر شروع کنم، ما هم همین کارو داریم. یه سال مثلا بگذره یکم یوزر بیس هم بالا دقیقاً ما همین کارو می‌کنیم. بعد برو سرمایه‌گذار. پروداکت رو اپتیمایز بکنیم، پروداکت رو اپتیمایز بشه بر اساس اون بازار و اینها، و بره جلو ببینیم چی میشه. همین مسیر داریم میریم دیگه. گفتم نسخه انگلیسی و عربیش هم مطمئنا بیزنس مدلی که تو ایران جواب داده احتمالاً جای دیگه جواب میتونه لزوما جواب داده. باید تست کنید دیگه. دقیقاً آره باید تست کنید تو جواب بگی، ولی ببین تو میگی آقا تو این مارکت تریویا مثلا بازی دانستنی اطلاعات عمومی به حال مارکت دارن دیگه، یه سری بازی‌ها جواب دادن، تو هم یه پروداکت داشتی که یه جای جواب داده، این مارکت هم بیزنس هم میشناس، حالا باید به یه جوری تغییر بدی، خودتو فیت بکنی با اون مارکت. آره مثلا تو اینجا من اصلا یادمه تو سوالاتتون بعضی موقع مثلا موج‌سواری می‌کردید یا مثلا بر اساس اتفاقات روز اون روز، مثلا اونجا چه جوری می‌خواید؟ همین دیگه اون مثلا الان جی پی تی خیلی کمکمون می‌کنه، داریم با جی پی تی این کارو می‌کنیم. آره ای پی آی میگیری ازش این وب سرویس الان که داریم دسته می‌کنیم فقط، ولی بعدش دیگه اتوماتیکش بسش می‌کنیم به وب سرویس. گوگل بارد نداره؟ بارد هم میتونه، چرا؟ ولی حالا فکر می‌کنم چون بارد به هر حال دیتای سرچ دستش و فلان نه خوبه. آره ما الان جی پی تی پلاس رو داریم فعلا ریسرچ می‌کنیم، هم برای تولید محتوا هم برای واسه شدن تولید محتوا بر اساس ترند اینا رو داریم. آره چه خوب خیلی خوبه. نه کلا امیرحسین پرچه‌ای که روی ایج تکنولوژی میره جلو، بعضی وقت به دردش بخوره بعضی وقت به دردش نمیخوره، درس میگیریم. حالا همین در مورد این می‌خوایم صحبت کنیم که آقا این که هی می‌خوایم ایج تکنولوژی صحبت کردی یا گفتی آقا مثلا ما می‌خوایم مثل بقیه بشیم، این تا شاید چجوری باید مدیریتش کنیم که بخوایم با ابزارهای مختلف کار بکنیم، بخوایم تو رو ایج باشیم، کارهایی که بقیه بزرگتر می‌کنن ما انجام بدیم، تا کی باید این ادامه بده کنیم؟ کجا میفهم اشتباهه؟ یعنی حتما باز کلت بخوره سنگ. ببین راستش این جواب سوال خیلی سخت، من همیشه کلام خورده به سنگ دادم. فهمیدم شاید دیرم فهمیدم از این موقع، یعنی نشده بگم زودتم. از این موقع هم واقعا یه مشکلی هم که داریم اینه که دیر تصمیم، یعنی قاطعیت جای کم میشه. حالا بذار یه ذره دیگه بریم ببینیم چی میشه. هزینه کردین اصلا فیلسوفی هر خب همینجور ادامه میکنه، بعد بدتر میشه. این خیلی سم بدجوریه واقعا. آره ولی اینا رو داشت من اینجوری بودم راستش، ولی به نظرم یکی از چیزایی که میتونه کنترل بکنه واقعا پیدا کردن مشاور خوبه، یعنی یه چیزی که اون تجربه ها رو کرده باشه، یعنی این میتونه از نظر مشاوره، یعنی کسی که سرش خورده به سنگ به نظر مشاور، نه اینکه من مشاورم یا دست 4 تا کتاب خوندم. من ببین کتاب خوندم واقعا، من دارم کتاب زیاد میخونم توزیع بیزنس، ولی الان به این نقطه سرش به سنگ بخورده اونا، من واقعا جایی که دارم یه جایی بودم هی کتاب بررسی کتابا داشتم دست میگرفتم، بعد نیست دانشم میره بالا و به خوندنم ادامه خواهم داد، ولی دارم به نتیجه میرسم که شهودم یه جایی واقعا شاید به خاطر یکی از دلایلی که من کتاب نمیخونم چی بود شاید باور نشه، ولی داره دقیقاً چون هر موقع من به هر تئوری میکنه تئوری و بخواد حرف اون کتاب گوش دادم خراب شده. میفهمم چی میگی. من نمیگم بعدها، یعنی که شما به تلفیقی از کتاب دانستن شهود، میگم که تلفیق شهود مهمتره. اهمیت شهود من دارم هی میفهمم. مثلا من از شهود یه زمانی خب جوون بودم، سوادم کم بوده، غالبا با شهودم تصمیم گیری میکردن دیگه. یه زمانی خیلی رفتم موری، خیلی تئوری، خیلی اصولی، الان ترکیبی. الان دارم سعی میکنم که ترکیبش کنم. این خیلی بهترین راه به نظر بعضی موقع پیش میاد من مثلا
با شهودم یا با تجربه‌ام به این میدونم که این درسته و میدونم که آقا 10 سال 2 سال آیندهش هم میدونم چیه، یعنی قشنگ چیز میکنم، ولی نمیتونم آدم رو چیز کنم تاش دیکتاتوری میشه. آقا همین که من خب تو این کارو بکنی اتفاقا خوبه. یعنی من یه مشکلی که دارم دیکتاتوری میکنم. آره یعنی بعضی وقتا من بین تو همین که هست به نظر اینو انجامش بده. یه موقعی باید چون میدونم اگه این کارو نکنیم به درد ما نمیخوره این کار. بعضی وقتا میگم آقا دیگه برش تو دیکتاتور همین که من میگم این اجراش کن، اگه خراب شد بعدم به سر من بعد وقتی که این کارو میکنی بعد تهش اگه خراب شد این چیزو داشت شامت داشته باشه و اشتباه کردم ببخشید. اینو درست 100% درسته. دقیقاً یعنی بعضا اینم یعنی تو اون بحث تعارفی که تو بخش قبل میگفتی به نظر من دیگه خیلی مهمه. تو الان تو شرایطی هستی که 8 سال تجربه داری، کل چیز یاد گرفتی، کل اشتباه کردی و الان تو خودت میتونی به اندازه یه مشاور جذاب باشه برای دیگران به نظر من. ولی اگه یاد باشه بعضی موقع از خود سوال میپرسیدم، من اصلا مشاور میگرفتم عرضم حضور شما، ولی خیلی هم کمک میکرد. خواهش میکنم. ولی بحث اینه که دیگه من میپرسم شاکر نه من واقعا مشکلی ندارم، یعنی اگه سوالی داشته باشم حالا نمیگم مثلا امیرحسین از ما کوچیک‌تره یا فلان، وقتی میگم آقا بیزنس فرار بزرگتر از ترنوور بهتری داره، بیزنس بهتره فلان، خب میتونم کمک بکنم. پس نترسید از بقیه بپرسید خود بودن خودتون رو. آره یه دونه چیز من نوشتم تو لینکدین خودم بهش رسیده بودم، خیلی دوستش دارم. یه اینکه ببینید یه درس بزرگی گرفتم، اینکه آقا چراغاتو شفاف کن، چطوراتو مشورت بگیر، چیستیاتو اندازه‌گیری کن. این سه تا رو اگه واقعا آدم بتونه بهش برسه، چرا یعنی چی چراغاتو شفاف؟ یعنی آقا یه کاری اگه می‌خوای بکنی اول بدون که چرا داری این کارو می‌کنی. دقیقاً شفاف کن که چرایی پشت این قضیه چیه. همینجوری می‌خوام من پول در بیارم، می‌خوام من فلان که چی بشه، چرا می‌خوای این کارو بکنی، چجوری چرا پرسیدن خیلی مهمه. این چطوره، یعنی که چطوری این کارو بکنی، مشورت بگیر زیاد، این کسی که واقعا این کارو این قبلا انجام داده مشورت بگیر، و اینکه اون چیزی که می‌خوای بهش برسی، تارگتی که گذاشتی هی اندازه‌گیری کن. آقا من چقدر رسیدم، KPI هم چیه، هی اندازه‌گیری، نزدیک دارم میشم، دور دارم میشم. این واقعا یه چیزی بود که خیلی من بهش رسیدم و خیلی قبول. عالی. میخوام به عنوان سوال آخر 2 تا سوال آخر دارم. سوال یک، اول اینکه دوست دارم باهات صحبت کنم ولی خب دیگه یه تایمی باشه که بیشتر نشه. امیرحسین تو 8 سال قبل چه اشتباهی کرده که فکر کنه الان اشتباه خیلی بزرگه، به ما بگی که ما این اشتباه رو نکن. یک یا 2 تا اشتباه تو خیلی زیاد بود. حالا یکی 2 تا مهم‌تر. نه اشتباه کردم. خب خیلی خوب. ببین به نظرم اشتباه کردی یعنی اکتیو بودی که اشتباه کردی دیگه. اینکه آدم اشتباه نکنه از ترس اشتباه نکنه. ولی بعضی موقع تعجب میکنم چجوری میشه اینقدر اشتباه کنه. نه اوکی، به نظر من از اکتیو بودنت میگن، انقدر سعی میخوای موفق باشی، اشتباه هم جزوی از بیزنس دیگه، بچه انجام بدی. انسانی تو دیگه. ببین یه چیزی که مثلا که تو چت جی پی تی که نیست، چیز نیست. یه چیزی من بگم، من حالا تو یه به نظر خودم یه شانسی داشتم که موفقیتم زود اتفاق افتاده. خب قطعاً شانس توش تاثیر داشته، ولی خب یعنی به نظرم هر چیزی یه مکانیزم طبیعی داره. وقتی تو این مکانیزم طبیعی رو کاتش می‌کنی، مثلا تو باید مثلا تو 35 سالگی به مثلا به صورت نرمال به یه استیج برسی که مثلا این بیزنس رو داشته باشی. وقتی تو 22 سالگی مثلا میرسی، بعدش باید تقاصش رو واسه دقیقاً اون چیزایی که تجربه نکردی همینجوری اشتباه می‌کنی. من حس می‌کنم دارم این تقاصا الان آره اینا همیشه این یکیش اینه دیگه چی. ببینن بزرگترین درسایی که گرفتم، یکی در مورد دیل کردن، بخوام کلی بگم، یکی در مورد دیل کردن با سهامدارا، اون که در موردش صحبت کردیم، استشاری داشتن، شفاف بودن، نترسیدن از صحبت کردن، چیزی که فکر می‌کنی حق رو به در موردش صحبت کنی فوقش میشه نه. یعنی یکی در مورد همین تعارف نداشتنه و رک بودنه و شفاف کردن توقعات، خیلی به نظرم مهمه. این دو تا توی چیز آگهی استخدام تو بیا آقا همون چیزی که هستی شرکتت و همون چیزی که واقعا می‌خوای بنویس. بعضی میگن الکی یه چیزی درست بود. آره دقیقاً. چه کاری؟ همون دقیقاً بنویس و دقیقاً شفاف کن که چی میگی. نه ترس آقا نه. آره دیگه بعضی وقت ما میترسیم، با راستش رو بخوای میترسیم بنویسیم فقط آقا. آره دیگه میشه که می‌خوای کار کنه. شرکت ما اینجوریه، این سختی‌ها رو داره. آره چرا می‌خوای بگی مثلا فقط آقا ما می‌نویسیم فرق نمود. تعقل فرق نمی‌کنه ولی همه رزومه آقا رو می‌چن. یا مثلا می‌خوایم خانم نویسیم فقط خانم. همه رزومه فقط خانم‌ها رو چیزا بکنه. دیگه می‌خوای شفاف بنویسی. این همش نمیشه که. تاش بقیه رو اذیت می‌کنی خود. وقت خودت رو بقیه. جذب سرمایه به دو موقع درست و
داشتن مشاورات تو حوزه مختلف به موقع درست من داشتم. مشاور درست در موقع درست. دقیقاً مشاور درست در موقع درست. من مشاوره اشتباه زیادی داشتم که الکی مسیرهای اشتباه وقت و مسیر رو اشتباه کردم و اینکه من پیش خودم گفتم که آقا بذار بهش اعتماد کنم، میدونم اشتباه دارم میگه بذار اعتماد کنم شاید ولی همیشه هم ضربه خورد. بعد این بدبینت میکنه که دیگه نپرسی از دیگران. آره این یک بسیار تمرکز رو رشد شخصی خیلی خوب. بازم میتونم بگم ولی خب چون وقت حالا مهمترین مهارت یک مدیر عامل چی باشه؟ شخصی. این سوال سختیه. ببین من خودم مدیر عامل رو با مدل اسکیلینگ اپ نگاه میکنم کلا. ببین باید یه ویژن داشته باشه و 4 تا پروسه اصلی رو بتونه هندل بکنه: پیپل، اکزیکیوشن، استراتژی و کش. خب این 4 تا رو باید بتونه هندل، یعنی باید پیپل منیجمنت داشته باشه، بفهمه منابع انسانی و لیدرشپ بلد باشه، بتونه ساختارهای درست بچینه، باید یه ویژن خوب داشته باشه واسش بتونه استراتژی درست تعیین بکنه، بلد باشه چجوری اکزیکیوت بکنه و اجرا بکنه و بتونه تامین مالی بکنه. این 4 تا رو باید بنظر حالا خیلی کامل میشه ولی خب آدم کامل میشه ولی حالا تا حد زیادی داشته باشید. آره دیگه. حالا دقیقاً این درسته کامل میشه. اون جایی که خودش نمیتونه رو یکی داشته باشه که اون کارو آواری کرده. دقیقاً این 4 تا بعد انجام بده. حرف پایانی که دمت گرم که در خیلی حال کردم. خیلی میتونیم صحبت کنیم. آره که در خدمت. حالا انتقال تجربه که امیدوارم آره هر کدوم از اینا میشه دیپ شد و در مورد صحبت کرد. تیتراژو گفتیم. آره شاید مثلا رو چالش‌های مثلا چیز حتما با هم گپ بزنیم. هر کدومش میتونه یه استوری. آره استوری باشه. بسیار مرسی از امیرحسین. خیلی لطف کردی. شما ممنونم ازتون که تا الان پیش ما بودید. گوش دادید. امیدوارم که این مصاحبه به درتون خورده باشه. شما رو به خدای بزرگ می‌سپاریم. به قول معروف اگه بحثی سوالی اینجا داشتید کد تخفیفی نه کوینی از کوین میدید؟ آره کوین. یه زمانی قشنگ دست دلواز بودی. میدیم الان اگه بخوای واسه بده. آره بچه‌ها میگم درست. آره بگو یه دونه تو کپشن بنویسی یه کوین چند تایی میدی؟ 3000 تا 3000 تا خوبه. 3000 تا بده. 5000 تا بده که خدای ما خیلی پخش میشه. بعد فقط بیننده‌هایتون نمیزنن. یهو میبینی همه یوزرها واسه. آره راست پس اینجوری نمیشه. نه نمیتونیم بدیم پس میدیم ولی ارزشو زیاد نمیدیم. آره میدیم ولی منطقی باشه. منطقی. آره بسیار عالی. خیلی لطف کردید. ممنونم. از شما ممنونم. خداحافظ.